دانستن این که چقدر باید دانست این آغاز یادگیری است و دانستن آن که چی چیز باید دانست آغاز اندیشه، بصیرت و خرد است. درود بینندگان عزیز. امروز در صحبت روانشناس معلم عزیز ما مریم دولت و قرار داریم. درود معلمه، خوش آمدید به برنامه ما. سلام علیکم. پیش از آن که ما صحبت را آغاز کنیم یا در ابتدا من بسیار میخواهم که به این نکته روشنی اندازیم که روانشناس کیست؟ روانشناس از روانپزشک چه فرق دارد؟ در کدام حالت ما باید به روانشناس مراجعت کنیم و در کدام حالت ما باید به روانپزشک؟ چه سوال‌های را ما باید به روانشناس بدهیم؟ چه سوال‌های را باید به روانپزشک؟ بله، موضوع خوب است، موضوع عجیب است. واقعا در جامعه ما که خودی همین کسب تازه است، تاریخ دور دراز ندارد. مثلا از روزی که انسان به دنیا آمد طبیبان پیدا شدن، انسان بیمار شد یک نفر درد او دوا کرد. ولی در مورد سالمی روانی اون وقت اندیشه ها نبود و علم روانشناسی خودش از علم فلسفه در عصر 20 جدا شد. همچنین کسب علاهده، اول نظریه روانشناسی بود و یک 50-60 سال آخر خیلی فعال شد روانشناسی عملی. در دوره که ما مثلا دانشجو بودیم کلمه پسیخولوگ وقتی میگفتن ما فقط معلممون رو میدونستیم که معلم ما درس پسیخولوژی به ما میدهد و درس پسیخولوژی با ما چی بود؟ من یاد دارم اما تاریخ پیدا شدن این علم بود. یاد دارم معلم ما برای ما درباره یانامون کامینسکی درباره کدام یک متخصصی ساحه صحبت می‌کردن و ما میدونستیم که همین خیلی یک علم در کجای بود است، ولی با زندگی هر روزه ما چه مناسبت دارد ما هم تصورات نداشتیم. من معلمم برای ما نگفته بود. ولی امروز وقتی که من خودم با این در عالم روانشناسی چندین سال است که دست پاچک میزنم، این یک چیز یک عالم دیگر است. واقعا شما بسیار سوال خوب دادید که روانپزشک و روانشناس اینا هر دو یکن یا نه؟ نه، البته نه. روانپزشک این دکتر است، اون است که حتما تحصیلات طبی دارد و او با کار اختلال های معینه مشغول است. روانشناسی خیلی سمت‌های زیاد دارد و در داخل این سمت‌ها ما چی را می‌آموزیم و چگونه کمک می‌کنه. من یک نقطه نظر یک روانشناس عمل رو میگم، آدمی که با آدمان رو برو صحبت میکنه، زیرا متخصصان نظریه روانشناسی در دانشگاه‌ها این درس‌ها رو میدهند ولی مردم نزد آنها برای اصلاح دردشان نمیروند. هرچند هستن متخصصانی که در دانشگاه درس میدن و کار عملی هم میبرند، ولی اونها هستن که فقط کار نظریوی خودشون رو میبرند و امکانیت های امروزه پسیخولوژی عملی رو کم استفاده میبرند. خب برایشون ضرورت ندارد. ما چی کار میکنیم؟ مثلا انسان یک مخلوق بسیار با اون که عجیب و ناتکرار و مقدس است، همزمان خیلی مرکب است. بله. برای که مثلا یک احسان رضا به دنیا بیاید 7 پشتش خدمت کردند و پدر و مادرش 7 پشت دو طرف خدمت کردند. از همه اینها یک چیز گرفت. حتی اگر از نگاه تیپ ببینیم وقتی که دو حجره با هم پیوست میشن یک انسان با وجود میبیاد، اینها چقدر برای خودشون میآورند و یگان انسان با انسان دیگر مانند نیست. ما با قد و قامت به شکل جسممون مانندیم، از نگاه آناتومی هم مانندیم، دلمون در طرف چپ است، معینمون در طرف کلهمون است و غیره و کذا. ولی عالم روانی ما خیلی خیلی دیگرگون است. از این رو روانشناس چیکار میکند؟ وقتی که یک نفر به نظر روانشناس میاد، شخصا به نظر من میاد، از تجربه خودم چی میتونم بگم؟ من روانشناسی اولا هستم. در روانشناسی یک کسب دیگر هم در داخلش کوچ، یعنی راهنما. یک نفر میاد میگه که من در فلان مورد زندگیم در موندم. خب مثلا مادری میاد میگه که من با فرزندانم زبان نمییابم. عروس خاندان میاد میگه که اهل خاندان این اوله نو من رو نپذیرفتن، من جا من نمییابم. جوان مرد میاد میگه که مادرم و همسرم به هم ساز نمیگیرن، احوال من رو خیلی بد کردن. روانشناس چیکار میکند؟ روانشناس با این آدم، من بعضا شوخی میکنم میگم که شما به خریطه اومدید، من برای شما یک خریطه میکشم که شما در کجا هستید، زیرا آدم در مانده است، در بنبست مانده است. این کار روانشناس اوله و کار کوچ است، راهنماست. فهمونم که شما چرا به اینجا اومدید. مثلا وقتی که همسرتون رو انتخاب میکردید، آیا میدونستید که باید در این خانه
مطابق شدنش چقدر وقت لازم است. شما برای که اون همسرتون در این خاندان مطابق شود چیکار کرده اید و چیکار رو باید کرده میتوانستید، یا که برای مادرتون با چگونه باید مناسبت کنید. بسیار چیزهایی است که ما گمان میکنیم که خود به خود آدم یاد میگیره. مثلا یک جوان پسر 20 ساله شد، 25 ساله شد، یک دخترک 20 ساله شد، این دخترک خانه رو بیا یاد گرفت، این جوان مرد مکتبش تمام کرد، یک تا دیپلم گرفت، در یک جا کار میکنه، نمیدونم یک مبلغ کم از زیاد است و دست آورد، میگیم تمام اینا برای بنیاد عائله آماده هستند، اینش پول میبرد، اینش خانه میروبد. ولی درباره بنیاد کردن مناسبت ها نه مکتب نه عائله امروز چیز داده نمیتواند، برای که هنوز هم ما در دوره زندگی میکنیم. مغزمون در پیشین است در دوره زنده ماندن. همین دو عمل برای زنده ماندن عائله ها و انسان ها ضرور بود. ولی امروز ما میخوایم که آدم‌ها خوشبخت باشن. مثلا 50-60 سال پیش درباره خوشبختی عائله صحبت نمیرفت. ما میگفتیم که موفق باشد. ولی امروز تا اگر که با همدیگر مناسبت کردن یاد نگیریم، ما در هیچ کجا خوشبخت بودن نمیتوانیم. ما میتوانیم سرپول شویم، ما میتوانیم چهره زیبا داشته باشیم، تنی صحت داشته باشیم، خانه خوب داشته باشیم، ماشین ها قیمت داشته باشیم، ولی خوشبختی رو اوی همه اینها خوشبختی ما رو تامین کرده میتوانم. نه البته ما یک فیلم بود که ثروتمندان هم میگریان و واقعا ثروتمندان از دیگران شاید بسیارتر گریه کنند، زیرا جامعه با آنها که بدبخت بودن نمیتید. میگه تو همه چی داری، تو چقدر میتونی بدبخت باشی؟ ما هنوز هم بدبخت یک کسی نادار و یک کسی بیچاره که خانه ندارد یا یک مشکل دیگر دارد از نگاه مادی، اون رو میگیم. هنوز هم وقتی که میگیم دختر من خوشبخت شود، پسر من خوشبخت شود، ما در نظر داریم هنوز هم نعمت‌های مادی رو، زیرا همون دوره وجوانی میگن، دوره زنده ماندن ها که بعد جنگ عصر 20 خیلی عصر پر مشکلات بود، دو جنگ جهانی مردم از سر گذراندن و تو این هم همین چیزها بودن. ولی امروز خوشبختانه ما در جای زندگی میکنیم که مسئله های مادی حل کردنش و موفق شدنمون خیلی آسان شده است. شما میتوانید، شرط نیست که دیپلم داشته باشید، میتوانید یک کار خوب، یک هنر زیبا داشته باشید و دخترک میتوانند برای یک کس در یک جا کار کند، ناخن‌ها را آرایش بدهد، هم خودش حلاوت میبرد، زیبایی میآورد، هم مزدی که براش ضرورت است پیدا کرده میتواند. یک جوان مرد میتواند 3 دیپلم داشته باشد ولی سر روی ماشینش ندارد، تاکسی کنه. دیگر این چیزها ما رو به دهشت نمیآورد، ما را الان قبول کردنش یاد گرفتیم. بله دیگر نمیترسیم. اگر واقعا در زمان ما اگر آدم دیپلم دار کاری غیر دیپلم میکند، عجایب کارو میشون میگفتن وای اینقدر خوند و باید سر استول سفیدک شیند بود، در کارگاه بزیب شیند بود و پدر مادر آرزو میکردن و حتی افتخار هم میکردن بچه من سر استال میشیند میگفتن. ولی امروز ما میدونیم که سر استال شیندن نه همیشه رزق میبیارد. و چیزی اصلا بهتر اون است که ما خیلی آزاد شدیم، ما خودمون در اون استال دیگر نمیبندیم. ولی هنوز هم خوشبخت همیشه هستیم یا نه؟ این سوال خیلی جدی است. و روانشناس چی کار میکنه؟ روانشناس انا همون بنبست ها، همون گره هایی که در داخل خود انسان است، آنها رو کمک میکند که خود انسان بیند که چرا همه چی دارد ولی خوشبخت نیست. این خوشبختی رو او باید چگونه پیدا کند؟ و علم روانشناسی میگه که خوشبختی رو تو خودت ایجاد میکنی و انسان میتواند در مورد خوشبختی خودش قرارهای درستی قبول کند که صرف نظر به دارایی و نعمت‌های مادی و چیزهای دیگری که ما در چندین سال پیش آنها رو زمینه خوشبختی میگفتیم، صرف نظر از داشتن و نداشتن ها واقعا خوشبخت بوده تواند. اریخ فروم میگه که روانشناسان کار پیغمبران را میکنن. من همیشه یک جمله در پایانش الهه میکنم، میگم انسان رو با خودش آشتی میدهند. و علم روانشناسی واقعا علمی است که به انسان ها ملکه خوشبختی میدهد. روان پزشکی است. اگر شما یک انسان اگر که در حالت اختلال می نباشد، رفتارش رو خودش اداره کرده نتواند، خب میتواند صدمه شده باشد، میتواند ترسی داشته باشد، میتواند مشکلات داخل رحمی مادرش باشد و چیزهای دیگری میتواند، سببها خیلی میتواند زیاد باشند. ولی این آدم خودش در مسئله اداره کردن خودش قدرت ندارد. اون وقت
ما روان پزشک میگیم، اصلا روان پزشک بهترش روح پزشک بگویم، زیرا با روح انسان کار میکنند. روان یک چیز خیلی وسیع‌تر و از دید من خیلی سرترکیب‌تر است. هرچند معاینه هم یک عالمی است که در اونجا راه پیدا کردن برای دختران خیلی مشکل است. میگن اگر که ما همین قدر آموختیم، ولی اگر خدا به ما این قدر دیگر هم قوت و وقت فرصت بدهد، چندین هزار سال در نظر داشته باشد، هنوز هم معاینه انسان رو شاید پورا دانستن و با اون تاثیر رساندن همون مشکل است. ولی روان یک چیزی است که برای اداره کردنش ما امکانمون بیشتر است و بسیار بیماری هایی که امروز ما از سر میگذرانیم یا با اون گرفتار میشویم میتواند از اختلال روان باشد، معاینه نه. و مناسبت ما با زندگی همزمان مناسبت ما رو به خودمون معین میکنند. اگر من خودم رو دوست ندارم، اگر من به قدر خودم نرسم، من سلامتی خودم رو حفظ کردن نمیتونم. من میتونم از مادر سالم تولد شده باشم، یک دوره دور دراز که زیر نظارت پدر مادر بودم خوب باشم، ولی زمانی که مسئولیت سلامتی به دست خودم افتید، من میتونم سر وقت خوراک نخورم یا که خوراک که برای جسم من ضرر دارد آن رو بخورم. من میتونم ساعت خوراک خود رو ویران کنم. من میتونم فرصت خوابم رو احتیاط نکنم. مثلا مردم حاضر ما در حالت عجیب زندگی میکنیم. یک تلفنچه داریم در دستمون، هممون داریم و بعضا یک تگی هم چند تگی داریم و بجای که انسان باید از وقتی معین خواب رود، اگر که انسان خواب نرود از خواب موند، همون ملاتونین که باید استحصال شود در جسمش رو با او آسودگی بخشد، همون استحصال نمیشود در وقت در کاری و تدریجا قوه ما کم شدن میگیرد. ما 1 سال 6 ماه شاید 3 سال میتوانیم با کم خوابی تن بدهیم چندان بیمار نشویم، ولی بعدا تمام جسم ما خسته میشود. خیلی مانند از جسم انسان با همین یک تلفن دستی ما ضرورتش تمام میشه. مثلا استاد تلفن میگن که وقتی که تلفن رو در برق مانده که قوت بگیرد، همون وقت استفادهش نکنید، مونید باید ضعیف میشه. زیرا همون بطری داخلش، ما هم بطری داخل داریم. برای علم روانشناسی پیش از همه در همین موردها به انسان‌ها در مورد امروزی ما سخت کمک کرده میتواند. اصلا بعضا به نزد ما بیماری‌های روانی هم میآیند، اونهایی که به این در نتیجه این چیز به اختلال ها گرفتار شدند، اونهایی می آیند که سرسبب زندگیشون کاملا گم کردن با میزدگی، بعضی ها به نشامندی، بعضی ها به بازی های اینترنتی به قمار درماندن، بعضا اینها می آیند بله وابستگی شدن، اینها می آیند. بعضی روانشناسان قبول میکنن، بعضی ها قبول نمیکنن، ولی من میدونم که روانشناسی توانا در همین موردها به انسان میتواند کمک کند. این است علم روانشناسی. خب روانشناس یعنی که روانشناسی برای کی لازمه؟ برای همه. برای همه. به استثنا برای همه. روانشناس سخنگویی باید بهترین باشد یا شنونده‌ای بهترین باشد؟ گفت کردم. یا هر دو؟ گفت کردم. گفت بسر این است که واقعا در بعضی حالات ها روانشناس یک همصحبتی بی خطر خردمند شماست. مثلا یک آدم سالم است، همه چی دارد در زندگیش، بسیار چیزها رو سرسبش میرد، ولی در یک جا درمانده است، درد دل کردن نمیتواند. خصوصا برای آدمان سن سال بلندتر همصحبت یافتن بسیار مشکل است. مثلا تصور کنید یک پدری یا مادری که روزگار همه وظیفه‌های اجتماعیش اجرا کرده است، فرزندانش کلام کرده است، عائله دار کرده است، ولی امروز در عائله خودش جای ندارد. فرزندان با روزگار خودشون درمونن، آنها نه قوت دارن، نه وقت دارن، نه خواهش دارن که بشینن با مادرشون صحبت کنن. این مادر دوگانه هم ندارد و وقتی که از فرزنداش میرنجه، تصور کنید در عائله تاجیکی ما چه خیلی است، گپ خونه باید نبراریم کن. و خصوصا مادر نمیتواند از پشت سر فرزندش غیبت کند. برای مردم این همچون غیبت قبول میکنه. حالا که درون دلش پر درد است. یک مقاله بسیار زیبای تاجیکی است، میگن گپ زنم میزنن و گپ نزنم دیگه مسجد میبرن. این آدم با ارزش های خودش این خاندان پر کرد، با زحمت زیادش، کار آسان نیست. ولی یک دخترک جوان اومد، یک دو فرزندای خودش کلان شدن، اینا میگن که او ارزش ها دیگر هیجان، دنیای ما دیگر است و بعضا هم میگن شما پیر شدید، دوره شما دیگر بود.
و این دل این مادر یا پدر سخت لطمه میخورد و با اون فرزندانم اگر که آدم خوب باشد، پدر مهربان باشد، پدر خردمند باشد، با اونها بحث کردن نمیتواند، گپش گذراندن نمیتواند. من مادران کلانساله میدونم که وقتی نزد من میبیان درباره زندگیشون نقل میکنن، میگم میترسید؟ اول میگن نه، بعد یک دم بشن میگن میترسم. در خانه خودم، خانه‌ای که به دست خودم بنیاد کردم، در حضور فرزندای خودم من میترسم صدامو بلند کنم، اندیشه‌مو بیان کنم. بعد پسرم عیب زنش گفتن نمیتوانم که جنگ میشوند، شور میخورند، زندگیشون تلخ میشد. با کلم از دنی بالا گپ زدن نمیتوانم، هرچند طرز کارش از نگاه من نادرست است. باید مثلا کوسرای خیلی مثلا مهمونای خیلی قبول میکرد، لباسش خیلی درزمول میکرد، چیزی است که من خیلی عادت کردم و این خیلی میکند. و خود این مادر هم از تا این روز دوی مثلا تنقیدش نمیده اومده است. ما فرزند با تنقید کلان میکنیم و گمان میکنند که تنقید کار درست است. من باید اون کلمه رو درست فهمونم و بگم که این نادرست، این درست. کلمه رو همچون تنقید قبول میکنن و این مادر در دلش کجا بگوید؟ به این شنونده در بله، اگر دوگانه خوب اپا خواهر خوب داشته باشن، خوب دولت زیاد است، ولی نه همیشه اینها هم به خطرن. مثلا شما در دلتون رفتید، من برای مدام رفتم و با خواهرم نقل کردم. خواهرم دلش میسوزد، میگه وای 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 بیچاره اپم، من یاردم کردنم در کار. میگه یک عصای در دستش میرود، اون جوان‌های نصیحت کردن و تنقید کردن. بعد اونها گله میکنن که شما گپی ما گرفته بردید دیگه جوبا، اگه خالم من گنده میبیند، ابروی من ریزونده. یعنی همصحبتی به خطر، روانشناس بعضا ان همین وظیفه، ان همین کار، همصحبت بی خطر بودنش برای یک نفری که ندارد همین همصحبت خیلی خیلی کمک کلان است. نکته دیگر این است که معلومه چرا در مراجعت به روانشناس یا شرم می‌دارند یا میترسند؟ اکثریت میترسند. یا چرا؟ باز هم همین است. اگر که شما تجربه تلخ داشته باشید که من گپم یک نفر با گفتم و اون گپ چرخ زده اومد سر خودم بزد، روانشناس کیست؟ یه آدم کاملا بیگانه است و من نمیفهمد یا نمیفهمد. آیا این روانشناس که مثلا دربارش اینقدر نقل کردن، وصفش کردن، یک شخص وظیفه دار است بر نگاه بعضی ها، من ازش میام نقل میکنم و یا من تنقید میکنم، میگه ای به خدا. حالا که در مسئله روانشناسی ما کلمه عیب گرفته میپرتایم. وقتی میگه بعضا میگن که این گناه خودم بود است، میگم نه، کلمه گناه میگیریم میپرتایم. شما تو این وقت نمیدونستید که دیگر اصولش هست، شما اون اصول استفاده کردید که در اختیارتون بود. این گناه نیست، زیرا زندگی یک مکتب بزرگ است و از روز ما به دنیا می آییم و حتی پیش از روی عالم روشن چشم شدن در بطن مادرمون تا روزی که چشم میپوشیم، ما شاگرد این مکتب هستیم. ما حق غلط کردن داریم، ولی جامعه به ما این حق رو نداده بود. اگر شما درست جواب دادید، در مکتب معلم به شما دو میموند. با این دو به خونه‌تون اومدید، پدرتون در سرتون چرمات میشکنه. من که برای دو گیری اون کرده بودم. و انسان همیشه از همین تنقید میترسد، زیرا خیلی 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 دل آزرده دارد. همیشه تنقید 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 و گمان میکند که من اونجا روم عیبامو گویم، با یک نفر منقد دیگر سر میشد و با من تنقید میکنند، یا که تنها ترسه که من گپ خانم بیرون برآوردم فرزندان من فهمن چی میگویم. واقعا در نظر روانشناس اون سر اسرارهای هزار ساله در اون دل آدم گشوده میشود. و بزرگی کار روانشناسی چیست؟ که ما قانون روانشناسی رازداری است. همینجا که صحبت شد، من شما رازدار نیستیم، اونجا صحبت کردیم، تماشابینان ما رو میبینن. ولی روانشناسی کسبی هر چیزی که اینجا شد با کسی در یگون مورد حق گفتن ندارد. این قانونش است. و در موردهایی که ما استفاده میبریم، حادثه ها رو کیس میگیم، ما کیس ها رو استفاده میکنیم، در اونجا یگون اشاره به انسانی که در این موضوع قصه اوست یگون اشاره بوده نمیتواند. مثلا من میتونم بگم یک زنی 40 ساله اویله دار، مقدار فرزند داشتن میگیم، در کجا زندگی میکنه، قصهش چنین بود، مشکلش چنین بود و ما مشکل رو چگونه حل کردیم، با او چه ها گفتیم و او چگونه قدم به قدم بر اومد. یک چیز دیگر نرخ کار روانشناسی است که مردم رو این هم میترسونه.
میگن ای ها من یک کلا پلاوی بردم میتیم اوی فایده میکند نمیکند. ما با طبیبان باوری بیشتر داریم زیرا تجربه مراجعت با طبیبان رو داریم. یک وقت ما درد دندان شدیم نزد دکتر دندان رفتیم و دکتر دندان ما رو از این درد خلاص کرد. دندان کند یا دارو دو چیکار کرد. این تجربه خودمون است، از دیگران است ما داریم. ما تجربه مراجعت برای روانشناس نداریم. و ما بعضا با من سوال میکنن میگن اگر ما همین از شما بگم همین یک صحبت به هم مسئله حل میشد. میگم هیچ حل نمیشه. صحبت یکم تشخیصی است. شما برای هم یک صحبت همین قدر پول میگیرید. میگم خواهان همین قدر پول میگیرم برای که من شما مرتی روان نمیکنم، برای خونسپاری روان نمیکنم، یگان جو دیگر سرگردان نمیکنم. معاینه من برای شما همین تشخیص رو خودش میتید. من اونقدر وقت صرف میکنم، قوت صرف میکنم که اگر از این کم من معاش بگیرم من قوه خودم رو برقرار کردن نمیتونم. من اول برای خودم لازم هستم، برای اعضای عائله‌ام لازم هستم، بعدم به شما هم لازم هستم. و هستن انسان هایی که نرخ برایشون مشکل نیست. انسانی که الکی به حد خودشناسی رسیده است میدوند که اون قدم های نوبتی خیلی گرانبها هستند و برای اون قدم های نوبتی ماندن با خراجات لازم است. شما اگر یک تجارت سر کنید، تو در آغاز اگر حتی یک دکان میده خرید، شما دکان میخرید، اون تعمیر میکنید، مال و موادش میبیارید، در درونش میمونید، تجارت سر میکنید، بعد به یک دوره معین شرطاً برای شما لازم است در دوره تجربه‌ای که با مبلغ برگردد. شما اون خراجات صرف کردگیتون در یک سال دو سال بعضا پر نمیکنید. و وقتی که شما به روانشناس میآیید، شما در آغازش همین سهم برای سلامتی خودتون میگذارید. یعنی روانشناس با گفته شما که روانشناس هم راهنما است و هم همدرد. بله. وقتی اینجا یک چیز دیگه است، وقتی که معده شما درد میکند شما شرم نمیدارید به نزد طبیب روید بگویید که من معده‌ام درد میکنه. اما وقتی که روان شما درد میکنه اما شما به هیچ کس مراجعت کرده نمیتونید و قبل سری کفیده زیر طاقی میگرده. بله. چیکار کنیم که مردم از مراجعت برای با روانشناس شرم ندارن؟ یعنی یک مشکل با همسرش دارد، من مردان رو در نظر دارم، اما نمیتواند به کسی بگوید. خب به کسی گفتم نمیتونه. همین حاضر که کار ما شما کرده هستیم ترغیب علمی روانشناسی. وقتی که مثلا همین چند سال آخر همین خیلی شد که من خودم به اختیار به ترغیب علم روانشناسی وارد شدم. برنامه‌های تلویزیونی، برنامه‌های رادیویی. وقتی که من از تحصیلات از ایران برگشتم اونجا دستور دادن استادها، گفتن که این علم برای خودتون نگیرید. علم روانشناسی علمی نیست که برای خودتون باشد. اونجا برنامه‌هایی که از اونجا من گرفتم یکمش روانشناس خلاق است، هر صحبت شما از صحبت دیگرتون فرق میکند. آن دانش ما به شما دادیم استفاده برید، ولی دانش‌های فراستی خودتون رو، اینتویتیو خودتون رو هم کشف کردن یاد گیرید. زیرا که انسان از شما میباید بتواند یگانه انسانی باشد از جمله هزارها انسان ها آمده باشد و مشکلش خاصه باشد. مشکل ها به مانندن ولی انسان خاصه است، طرز درد کشیش خاصه است و اگر خلاق نباشه اونو حس کرده نمیتونه. این بود. و یک دستور، یک چیزی که برای ما دادن، استاد ما برای گفت که اگر کسی از اینجا رفت و یک کتاب نوشت درباره مشکلات کشور خودش، به من گفت من شاگرد من میشود و تا وقتی هست من براش رایگان توسط اینترنت درس میدم. و من آمدم همین چیزها در ماینم شیشت. کار اول کردگیم همین نوشتن کتاب بود. بعدا همین خیلی شد یک چیزی نیت میکنید، بعد فرشته ها، خداوند، شور کیهان، کدوم قوای دیگر برای شما شرایط مهیا میکنن. بعد برنامه تلویزیونی من در تلویزیون اول تاجیکستان سر شد، بعد سفینه رفت، بعد رادیوها رفتن، خیلی خود به خود کشوده شدن همین درها. و من گمان میکنم که بعد این من حس کردم که وقتی به نزد من میآیند من برای آنها آدم خودی هستم. این هم بسیار مهم است برای دوره اول که آدم باور کند، آدم شناسد. اگر چیزی رو نشناسید شما از وی میترسید و هر چیزی که دربارش اطلاعات بیشتر دارید با اون اعتمادتون بیشتر است و ترستون کمتر است. خب در عالم ما در تمام جهان هم همین خیلی است، در کشورهای دیگر هم همین خیلی است. مردم به نزد روانشناس رفتن رو برای خودشون روا نمیبینند، گمان میکنن که ضعفشون
ناتوانیشون کشف میشد و ما به خودشون همین حق رو ندادن، خصوصا مردها. زنها هم خیلی زنها مرتفتی هستن که از روانشناس میبینن با من بحث مناظره میکنن، نه این خیلی نیست، این خیلی نیست، این خیلی نیست. من میگم چرا اونجا اومدی؟ تو همش رو خودت میدونی که مردها مشکلشون در این مورد البته بیشتر است، زیرا ما با مرد برنامه اجتماعی ما چگونه است؟ مرد قهرمان اعلان کردیم. ما گفتیم که چه مرد گریه کند خنده میکند شیطان. گفتیم مردان نمیگیرند. ما با کودک 3 سال اگر گریه کند و کودک است و حق گریه کردن دارد. میگیم چرا گریه میکنی؟ یعنی گریه نشانه ضعیفی است. مردک نمیگیرد. گریه خیلی رسالت بزرگ دارد. توسط گریه زهرهای باطنی ما از چشممون میریزد و اشک ما چرا شور است. بعضی میگن که هنگامی خنده اشک میبرد اون اشک شیرین است، میگن اون اشک شور نیست. همون نمک های دل ما رو اشک بیرون میکند. ولی ما با خودمون همین حق که طبیعت داده است، خداوند داده است، ما جامعه از مردم کشیده گرفت. ما در مورد گریه یک صحبتی خاص هم خواهیم داشت در برنامه‌های آینده، چون خیلی سخن‌های ناگفته هم داریم. امروز وقتی که یک کس به نزد روانشناس نمی بیاید یا شرم دارد یا من نمیدونم مانع‌های باطنی خودش است، میتوند که از ذهن سنی همون سوال خودش رو، حالت خودش رو بپرسد. یعنی امروز ذهن سنی قادر است که در برابر یک روانشناس تمام معلومات هایی که در فضای مجازی است جمع کند، یعنی تمام کتاب های رو جمع کند و همون مشکلی شما را کوتاه موجز بیان کند. اما سوال من این است معلم که تا کجا امروز میتوان با ذهن ثنایی یا اینکه به همین باور کرد و تا کجا میتواند که جای روانشناس را بگیرد؟ میتواند؟ من گمان میکنم که یگان چیز جای انسان رو نمیگیرد. من اگر ذهن ثنایی تواند گرفته، ما اگر فضای مجازی را گرفت، در فیسبوک چقدر دوست ها دارید؟ هزار شاید، ولی یگان نفری آنها جای رفیقتان، جای همسینفتان رو که در سر یک پیاله چای می نوشید، همدیگر رو کنار میگیرید، درباره یک چیزهای عادی صحبت میکنید، درباره باد هوا صحبت میکنید و از اون صحبت شما زنده تر شده بیرون میروید. گفته میتوان؟ نمیتوان. ذهن ثنایی میتواند کمک کند در مورد مشکل های ساده، اگر گوییم که، یا که میتواند کمک کند برای از خود کردن دانش های پریمیتیوی علم روانشناسی. مثلا من بر علم روانشناسی وقتی وارد شدم که عمیق‌تر و قوی‌تر اونجا با اون چسبیدم، قدم یکم اون وقت بود که کودکان در اون رسی وارد شدن، دیدم که بعضی چیزایی هست که من نمیدونم. انسان قوی مشکل ما چی است؟ ما گمان که انسان قوی ضعفش رو اعلان نمیکند، برعکس انسان قوی ضعفش رو میشناسد. انسان قوی کلمه نمیدونم قبول میکند. بخشش پرسیده میتواند. اگه کلمه قوی یک طرف بگذاریم از نگاه که روش اینها بر کمال میگه. اینها آدم هستند که و دیروز با یک نفر صحبت کردم، گفتم یک چیز تماشا کردیم، گفتم که این آدم واقعا یک فیلم بود، گفتم این آدم این روانشناس تیار است. همین پرسناژ فیلم درباره 17 لحظه بهار بود، فیلم به حد دوست می‌دارم، هر دفعه گشته به گشت تماشا میکنم. گفتم شتیل سبین خندید، گفت که هر یک آدم عاقل یک قسمت روانشناس هم هست. واقعا علم روانشناسی علمی است که ما را به عالم خردمندی وارد میکند. شما میتونید حتی برای خودتون بیاموزید که در کدام مورد من چگونه باید رفتار کنم. همون یک نفر گفت که من میخوام آدما رو اداره کنم یا که در تجارتم موفق باشم. اینجا هم خدمت کردن میتواند. و اگر که شما هم قدم هم قدر بالا رفتید که ناتوانی خودتون رو، ضعف خودتون رو اعتراف کرده، انسان خلاق است، انسان قدرت های زیاد دارد، از همه موجودات روی زمین قویتر و تواناتر است، ولی با قوی هست که از ما بالاتر است. ما اونجا باید اعتراف کنیم که در حال همین مثلا من عاجز ماندم و روانشناس اون نفری است که شما رو برای عجزتون تنقید نمی کند، مگر دستت منم نمیدونم همین چیزا. این درست است، شما حق دارید که ندونید، ولی از بس که جامعه با ما اثرهای عصر
حق ندانستن، حق نتوانستن رو نداد و ما اون رو این حقوق رو به اونها دادیم و خودمون رو به حقوق کردیم. امروز از اعتراف نمیدانم و نمیتوانم برای ما واقعا اعتراف این دو مفهوم برای ما مشکل است و این هم چیز طبیعی است. و من یک چیز دیگر میگم، مهربانی های شرکای ها، خداوند هر چیزی که بگید حق داره، خیلی زیاد هستن. وقتی که ما به نظر روانشناس نمی رویم، روانشناس از تلویزیون، از اینترنت و نزد شما می آید. اگر شما ذهن سونی گفتید، بگذار ذهن سونی اینه، چیزهای دیگر است که ما میتوانیم استفاده کنیم. صحبت های ویدیویی روانشناسان قوی که در اینترنت خیلی زیاد است، در یوتیوب کانال یک سری بزنید روانشناس در کدام ساحه رایگان خیلی زیاد است. سوال دیگرم این است که روزگار هم انسان روانشناس کرده میتونن، چون مثلا باباهای ما، بیبیهای ما بهترین روانشناسای بودن که امروز هم مثلا وقتی که سخنهاشون پیش نظر میاد بله چقدر بله قبل سرناش که پیشتر من گفتم هر یک آدم عاقل میتواند جنبه از روانشناسی در ضمیرش داشته باشد، شرط نیست که مدرک اکادمی داشته باشد. و یک چیز است etnopsychology. پسیخولوژی سمت پسیخولوژی است، خیلی وسیع است و مثلا انا قاعده ها مخصوصیت هر یک ملت می آموزد و حکمت های داخلی همون ملت می آموزد. یک چیز حکمت درمانی میگه، مثلا در ما حکمت درمانی خیلی خیلی رشد یافته است، هرچند ما خودمون اینا نمیدونیم. مثلا پند و نصیحت هایی که از شاعران بزرگمون ما میدونیم و براز تجربه روزگار بهره بگیر. واقعا یک نفر اگر که سرش 3 بار در دیوار زد هنگام گذشتن، دفعه 4 خودش رو از اون دیوار طرف میگیرد و به نفر دیگر هم میگه همونجا یک دیوار ناآیان است، با سرت نزن این طرف گذر. این هم میتوانیم بگوییم که یک چیزی روانشناسی پریمیتیو، روانشناسی ساده است. خب علم روانشناسی اگر به علمش گذاریم خیلی و خیلی پیچیدگی ها دارد، ولی برای من مثلا خود علم در اون داخلی که هست عجیبش اون نیست. برای خودم برای من عجیبش اون چیزی است که من به شما داده میتوانم. همون یک چیزی که یک تکنیکا خیلی زیادن که همین عین زمان یک مسئله رو، یک مشکل شما رو که در دایره شاید یک پیاله باشد همون حل میکند. و برای من مثلا شاید برای همه روانشناسای دیگرم یک نفر نزد شما میباید با چهره گرفته، روح افسرده، کتف و پایانن، دست و اوزانن، قدماش بسیار با مشکلات است و کارگاه شما میدراید. وقتی بر آمدن با یک سوال خاتمه همیشه میدهیم، میگیم که حاضر چی حس میکنه؟ خیلی دلم روشن شد و از قدمش، از نگاهش، از چشمانش میفهمد که آدم همون یک کانالی که در اونجا نیروی انسانیش بود و قلف شده بود، همون کانال خودش باز کرد. شما کمک کرده کانال باز شد. ما خدا نیستیم، ما با او جان نمیدهیم، ولی در داخل خودش ذخیره های زیاد دارد. ما با اون ذخیره ها رو نشان میدهیم و خودش یک کلاپنگ شده میشد. اون ذخیره ها به جسمش، به روانش داخل میشد، در نگاهش نور، در دستانش زور پیدا میشوند و او دیگر اون مشکلاتی که اون روز او رو میترساند برای اجرای اون مسئله، برای حل اون مشکلات خودش پیدا میشه. چه چیز علاوه میکنید؟ همیشه خلاق بودن خود رو در یاد نگاه دارید. شما توانایید، شما مقتدرید، شما یگانه و مقدس و محبوب ترین آفریده خداوندید. در حالتی که تنها مونید و او رو به یاد آورید که من تنها نیستم. باور کنید اون وقت خودتون میتوانید روانشناس خودتون باشید. از زندگی امیدتون رو نکنید. کمک رسان ها همیشه در بر شما پیدا میشوند، ولی یک شرط بازی دارن آنها. مراجعت کنید. مراجعت کنید. بله. اعتراف کنید که همین حال و قوتتان برای حل این مسئله نرسید و مراجعت کنید با آنهایی که در این مسئله میتوانند به شما مددگار باشند. سپاس معلم. خوش آمدید. چی میشود که کمی دیرتر برنجیم، کمی زودتر ببخشیم، کمی کمتر قضاوت کنیم و کمی بیشتر بدهیم؟ برای این کمی وجدان، کمی جسارت و کمی مهر داشتن کافی است. همت هم بله. هم صحبت ما بودن روانشناس، کارشناس مسائل اجتماعی معلم عزیز مریم دولت. و شما حتما برای ما نویسید.
برنامه ما از این به بعد در دو قسمت است. یعنی قسمت اول ما با معلم صحبت میکنیم و در قسمت دوم سوال هایی که شما برای ما مینویسید اون سوال ها با معلم عزیز برای شما جواب میدیم. پشت الکترونی ما در زیر اکران نوشته شده است و همچنین نفرانی که در صفحه اجتماعی ما را تماشا میکنند ببسته میتونند در کامنتاریا در شرح فکر، سوال، اندیشه خود را نویسند. با امید دیدار